زمان دانشکده که انواع و اقسام سبک‌های مختلف کار می‌کردم که بچه‌ها فیلم برداری کردن، از کارهای انتزاعی، از کارهای در کوبیسم با هم میگم، خیلی کارهای مختلف خیلی کار کردم. بعد در واقع از 1 سال قبل از انقلاب که در فیلمسازی و تصویرگری اینا رو گذاشتم کنار، شروع کردم نقاشی سورئال کردم و اینم انگیزش این بودی که بعد از فیلم مرانم که چون خیلی حالت فولکلوریک و حتی خیلی حالت سورئال داشته اینا، بعد از این گفتم بهتره من نقاشی رو بکنم، چون من بیشتر نقاش هستم. درسته که در فیلمسازی و تصویرگری خیلی موفق بودم، خیلی جایزه خیلی بزرگی گرفتم از اینا، ولی گفتم نقاشی کردن یه چیز دیگه است. که شروع کردم نقاشی که همین سورئال رو حدود شاید 24-25 سال این سبک نقاشی که در واقع با قلم کلاسیک در واقع کار رادوهای خیلی سخت و درست و اینا فکر کنم انجام میدادم. حالا سورئال من مثل سورئالای فرنگی نیستش. اون میخوام بگم اون ذهنیت ایرونی من هستش، اون عرفانی که در زندگی ماها وجود داشته و داره، اون حالت خاصی که یه ایرونی داره، اینا هستش میخوام بگم که میاد و سمبل کارهای من میشه و تمام اینا گرفته هایی هستش که در سالهای مختلف از اجتماعم، از کتاب خوندن هام و اینا چیز میکنم. البته سعی میکنم اگر من کتابم که بخونم هیچ تأثیری روی ایده های من نداشته باشه. من ایده های خودم رو فقط واقعا دوست دارم که فقط کار بکنم. آخرین نمایشگاه هم که در نگارخانه سبز بود به نام 40 ائتلاف بود. حالا موضوع ائتلاف هم همون موقعی بود که در واقع ابرقدرت‌ها این منطقه ما رو گفتن برای اینکه با هم دیگه مردم رو به قول خودشون چیز بکنن، اینا نجات بدن از دست یه عده از تروریست‌ها اینا، که من برای این تابلوها که همش موضوع سیب هستش، یعنی در پرسوناژ اصلی سیب هست و اینا، که این یه تغییر خیلی اساسی بوده در بعد از اون نقاشی‌های سورئال اونجوری. این هم خودش یک رو سورئال هست در واقع. بعد از اون
17 تا تابلو ساختم که با میخ و 17 تا پورتره هست که این 17 تا پورتره بیشتر با میخ و اینا کار شده که در واقع حصار کشیدن جلوی صورت‌ها و تو دیده بوده که این 17 تا تابلو از من انرژی خیلی زیادی گیره، چون برای جای هر دونه از میخ با سوراخ میکردم فرام میکردم تا یا میخا رنگ میکردم. بعد از این 17 تا من یک مرتبه افسرده شدم. 1 سال افسرده شدم شدیداً. بعد یه بوم جلوم بود و میخواستم روی این بوم کار بکنم ولی اصلا دستم به قلم و رنگ نمیرفت. البته بیکار نشستم چون من هرگز نمیتونم بیکار بشینم. در از این 1 سال حدود 150 صفحه یه چیز شعرگونه میخوام بگم که خیلی سورئال هم از این نوشته هم که 150 صفحه اینا رو گفتم و چون از اولی صفحه آچار شروع میکردم بدونی که فکر کنم، بدونی که به چیزی موضوعی برای خودم انتخاب بکنم می نوشتم تا آخر صفحه آچار و تا آخرش وسلام. بعد یه روز بعد از 1 سال به خودم گفتم خب بس دیگه، افسردگی یعنی چی اینا. قلم رو برداشتم شروع کردم یک رنگ قرمز رو روی این بوم کشیدم و یک سری تابلوهایی ساختم که خیلی خیلی رنگین بودش که با تمپلاتای رنگ و دسن و اینا بوده بیشترش که اینا رو حدود شاید 27 تا بود کار کردم با عشق و علاقه، واقعا میخوام بگم که فراوان. بعد از اون یه سری حجم ساختم، سری حجم‌های مختلف ساختم، مثل گلدون به نام کاکتوس ساختم. یک صندلی که مثلا پایش شکسته بود که اینو واسن بندازن دور تو آشغالا، بعد گفتم که این دور نندازی، من اینو لازم دارم. براشم روش کار کردم که صندلی آویزون شده است. یا یک کتم که توی مهمونی آستینش سوخته بود، باز اونو کار کردم. من معمولا وقتی دارم کار میکنم و اینا گیوه پا میکنم. گیوهایی هستش که معمولا از لندن میخرم میارم، اینا کهنه و پاره که میشه اینا رو پرندش شون میکنم اینا که این سری کارا. بعد یه مرتبه یاد طرحهای قدیمم افتادم. یه سری طرحی کردم برای ویترای و برای مثلا یه نوع باز یه سرپ نقاشی قدیم میکردم که تمام دسنا برجسته بود و روی بوم با رنگ ویترای کار میکردم. اونم البته از اون 7 تا بیشتر کار نکردم و اینا. 3-4 تاشو برداشتم و با هاشور با دسن کردن و اینا کار کردم که این بعدم یک سبک خیلی خیلی خاص ایرانی در واقع به وجود اومد که هنوز کسی اینقدر این فرم ایرانی کار نکرده. بیشتر موضوعای میگم ایرانی، جنگ بین 2 تا شاه یا مثلا یه شکارگاه. بیشتر کارامو من قبلا یه اسکچی تهیه میکنم و اونو رو بوم پیاده میکنم. بعد از اونم خب ایده های دیگه به نظر میرسه این کارو چقدر یا این اسکچ رو چقدر تغییر بدم یا یه کارهای دیگه چیزایی بهش اضافه کنم. اولش خب رو کاغذ طراحی میکنم، بعد رو بوم پیاده میکنم، کپی میکنم، بعد شروع میکنم اول یه دست رنگ
یه همینجوری میزنم رنگا که به نظرم میرسه برای این تابلو مناسبه چیز میکنم. بعد اینکه خوش شد دوباره یک دسته دیگه رنگاری خوره نزدیکتر به اون ایدم میزنم. بعد دفعه سوم دیگه کاملا میشینم راندو میکنم و کار رو در واقع انجام میدم. چیزایی هم که اضافه به نظر میرسه بهش اضافه میکنه، سایه روشنهاش تا چقدر کنتراست داشته باشه، چقدر ملایم باشه. همه اینا رو در مسیر پایان اون کار در واقع انجام میدم.